خب سلام خدمت همه عزیزان. با خوانش کتاب در جستجوی امر قدسی در خدمت شما هستیم. قبل از هر چیز کانال رو سابسکرایب و به دیگران معرفی کنید. ممنون از شما. تا اینجا رسیده بودیم که آقای سید حسین نصر گفتن من با مادرم اختلاف هایی داشتم. آقای جهان بگلو میپرسن which ideas were these؟ کدوم اینها چی بودن؟ سید حسین نصر جواب میده The idea we were in agreement about were the defense of the Persian language and the classical Persian literature, of traditional ethics, of the respect for Islam, all these things. میگه ایده ها یا اون عقایدی که we were in agreement که ما توافق داشتیم بودن دفاع از زبان فارسی، ادبیات فارسی کلاسیک و سنت اخلاقیمون و دفاع از اسلام و چنین چیزهایی. پس در این چیزها با هم توافق داشتن. Where we did not agree was her kind of rebellious, modernistic nature, a kind of feminist attitude toward which I became more opposed as I grew older. میگه که where we did not agree، آنچه که ما با هم توافق ندادیم، یک نوعی از طغیان، شورش و سرکشی بود، یک ذات مدرنیستی، یک نوع گرایش فمینیستی که میگه من بیشتر مخالف اون شدم هرچی بزرگتر میشدم. پس در این جهات با مادرشون گویا توافقی نداشتن. Later on when we returned to Iran, I prevented her from becoming a member of parliament to which she was invited to run by the Pahlavi regime because I did not want her to become entangled in politics. میگن later on بعدن وقتی من برگشتم به ایران I prevented her، من ممانعت کردم for becoming a member of the parliament، من مخالف کردم که ایشون بشه یکی از اعضای پارلمان to which she was invited to run by the Pahlavi regime، که میگه حالا توسط رژیم پهلوی دعوت شده بودن، زیرا I did not want her to become entangled in politics. میگه چون نمیخواستم که ایشان entangled بشه یا درگیر یا آلوده به سیاست بشه. And even when she was in Boston, sometimes I did not like her excessive assertion of the certain feminist themes with students and matters like that. میگن حتی وقتی که او در بوستون بود گهگاه من دوست نداشتم انگار اظهارات excessive assertion یعنی اظهارات تند معابانه یا افراطی ایشون رو در مورد بعضی از مسائل فمینیست با انگار دانشجویانی که حالا در دور و اطراف اون ایشون بودن. There was also some tension between us, not as a result of who I was, but as a result of what had happened to her family. میگه there was also some tension، میگه برخی تنش ها بود بین ما، نه در نتیجه of who I was، به خاطر آنچه که من بودم یا به خاطر من، بلکه نتیجه آنچه بود که بر خانواده او رفته بود، یعنی همون چون از نوادگان شیخ فضل الله بودن. The consequence of which was in fact to be seen in many of her family members. و میگه این نتیجه بود یا پیامدی بود که در واقع to be seen دیده میشد در بسیاری از اعضای خانواده او. I mean the result of the fact that family
patriarch who was a very powerful man was suddenly hanged. منظورم این است که در نتیجه این واقعیت که family patriarch یعنی انگار بزرگ خانواده، اون که منظور شیخ فضل الله نوریه، who was very powerful man که مرد بسیار قدرتمندی بوده، was suddenly hanged یعنی اعدام میشه. This blow was felt by all of her relatives. میگه این blow یا همون ضربه was felt all of her relatives یعنی همه از این ضربه آسیب دیدن، همه اطرافیان و خانواده. I can understand the trauma. من میتونم درک کنم این ضربه رو، این حادثه رو، این تروما رو. I can understand perfectly well our own like his father, grandfather, آقا ضیاءالدین کیا, who had studied the religious sciences like his father, having profound problem with the consequence of the event of his father's hanging. میگه من کاملا perfectly میتونم درک کنم پدر بزرگم رو، آقا ضیاءالدین کیا رو، که تعلیمات دینی داشت و مطالعات دینی داشت مثل پدرش و having a profound problem مشکلات عمیقی داشت with the consequence در نتیجه در اثر event of his father's hanging در اثر به دار آویخته شدن پدرش که همون شیخ فضل الله نوری بوده. He decided to go into exile with her children. رامین جمع‌بگی میگه ایشون تصمیم گرفت که تبعید بشه یا جلای وطن کنه با فرزندش. سید حسین نصر میگه not exactly نه دقیقا for a while برای زمانی، برای مدتی he tried to replace his father as a religious authority. میگه برای مدتی او تلاش کرد to replace یعنی جانشین پدرش بشه as a religious authority به عنوان یک مرجعیت دینی. but some people would throw stones at him in public. اما میگه مردم بهش سنگ پرت میکردن در خیابان. so finally he took off the traditional grab. او لباس سنتیش دینیش لباس سنتی یا همون لباس روحانیت شد در آورد of a religious scholar and become a very respectable judge و یک قاضی خیلی محترم موند. but also that affected him psychologically. اما میگه خب بر اثر این حادثه روح او رنجور بود و از لحاظ روانی برش تاثیر گذاشته بود این اتفاقات. when I was a child and until I reached the age of 10 when my grandfather died, I remember that we used to go to our grandfather's house, that is my mother's father's house, every Friday. میگه when I was a child وقتی بچه بودم تا به سن 10 سالگی رسیدم که پدر بزرگم فوت کرد، به خاطر دارم که ما می رفتیم به خونه پدر بزرگمون، یعنی خونه پدر مادریم، یعنی پدر مادرم. every Friday هر جمعه we would go there and spend a whole afternoon, eat dinner and then come back at the night. میگه ما میرفتیم اونجا و میگذروندیم کل عصر رو و شام میخوردیم و برمیگشتیم شب. They lived on one side of town and for most of that period we lived on the other side. میگه آنها زندگی میکردن در یک سمت شهر و ما در سمت دیگه شهر بودیم.
I remember fully the kinds of debates that would be carried out between my grandfather and my father on religious questions. میگه من به خاطر دارم کاملا انواع اون بحث هایی رو که رخ میداد و انجام میشد بین پدر بزرگم و پدرم بر سر پرسش ها و مسائل دینی. My grandfather had become much more of a modernist than my father on religious matter. میگه پدر بزرگم مدرنیستر و مدرنتر بود نسبت به پدرم در باب موضوعات دینی. My grandfather was a distinguished jurist and my father was one of the leading figures in the country. میگه پدر بزرگم یک قاضی خیلی برجسته بود، distinguished and و پدرم یکی از شخصیت های برجسته leading figures in country در کشور بود. It was therefore of a great interest to watch the intense religious debates that were carried out between them. میگه این بنابراین یک چیز خیلی جالبی بود که ببینم مناظرات دینی شدید intense یعنی مثلا شدید پرقوت که carry out انجام میشد بین این دو نفر. I still remember some of those debates و من هنوز به یاد دارم برخی از اون گفتگوها و مناظره ها رو. Also as a reaction to what had happened in my mother's family, we saw two extremes in that family. میگه همچنین در پاسخ به آنچه اتفاق افتاد در خانواده مادرم ما شاهد انگار دو جریان افراطی هستیم در آنها و در این خانواده. That left a great deal of impact upon me as a child. میگه به عنوان یک تأثیر خیلی زیادی بر من نهاد. left یعنی بر جا نهادن، a great deal یعنی بسیار زیاد، impact هم یعنی تأثیر، upon me بر من as a child به عنوان یک کودک. And I felt this sense of conflict within Iranian culture and that time the conflict between tradition and modernism. و میگه من همون بچگی احساس این تعارض رو بین فرهنگ ایرانی کردم، یعنی همون نزاع سنت و مدرنیته. My interest in this issue throughout my life goes back to this time. و میگه این موضوعی بوده که خب سراسر عمر من بهش علاقه داشتم و به اون زمان برمیگرده. آقای جان باکلو میپرسه It was present in your family. این هنوز در خانواده شما حضور داره؟ میگه Yes, this debate and conflict was present in my family. و این بحث و اختلاف ها و اینها هنوز وجود داره. خب تا اینجا کافیه. اگر از این فایل ها خوشتون میاد کانال ما رو سابسکرایب کنید، فایل رو لایک کنید، به دیگران معرفی کنید. انتقاد پیشنهادهای خودتون رو هم در کامنت ها بنویسید. اگر کتابی مد نظرتون هست تا خونده بشه رو برای ما بنویسید در کامنت ها. ممنون از توجهتون.